تو 22 اکتبر 1979 جسد زن 24 ساله‌ای رو توی خونش توی لینوود واشنگتن پیدا کردن. این از اون پرونده‌های اعصاب خردکنی بود که نه سرنخی وجود داشت، نه شاهدی، نه مظنونی. پلیس هیچ مدرکی توی دستش نداشت. تا اینکه بعد از 32 سال به عجیب ترین روش ممکن این پرونده حل میشه. به کمک یک دسته ورقه بازی. این داستان سوزان شوارزه، زنی که بهش لقب ملکه قلب‌ها رو دادن. اون روز صبح بیل و سوزان از خواب بیدار شدن. سوزان شاغل نبود ولی بیل داشت آماده میشد که کم کم بره سر کار. قبل از اینکه از خونه بره بیرون به سوزان گفتش که یه چک دارم واسط، امکانش هست بری بانک و واسم نقدش بکنی. که از اونجایی که سوزان وقت آزاد زیاد داشت قبول کرد و بهش گفتش که حتما یه دوش بگیرم، بعدش میرم بانک و چکتو واسط نقد میکنم. بیل رفت سر کار و سوزان هم صبحانه خورد و حدودای ساعت 9:30 صبح بود که سوزان رفت توی حموم دوش بگیره. وقتی بیل از سر کار برگشت متوجه شد که در ورودی قفل نیست. از اون طرف هم متوجه شد که خونه خیلی تمیز و مرتبه. نه باز بودن در خونه واسه بیل عجیب بود، نه مرتب بودن خونه. به خاطر اینکه اون دوران توی دهه 70 همه مردم این مدلی بودن، در خونه ها رو باز می‌ذاشتن، انقدر امنیت برقرار بود. با وجود اینکه توی دهه 80 اوج ورود قاتلای سریالی بود و کلا آمریکا از نظر امنیت اوضاعش حسابی به هم ریخت، ولی تو دهه 70 حقیقتاً امنیت برقرار بود. پس بیل اصلا تعجب نکرد که در ورودی بازه. از طرفی تمیز بودن خونه هم واسش عجیب نبود، به خاطر اینکه کلا سوزان آدم خیلی ترتمیز و وسواسی بود و توی خونهشون هر چیزی جای خاص خودشو داشت. انقدر همه چیز دست نخورده و تمیز بود مثل موقعی که بیل از خونه خارج شده بود که وقتی که اومد داخل و یه نگاه توی آشپزخونه انداخت، دید که اون چکی که گذاشته بوده روی اوپن آشپزخونه که سوزان ببره واسش نقد کنه هنوز سر جاشه. خیلی تعجب کرد اون لحظه، به خاطر اینکه کلا سوزان از اونایی بود که اگه میگفت یه کاری رو انجام میدم انجام میداد. بعد جالبیش هم این بود که چک دقیقاً همون جایی بود که صبح بیل گذاشته بودش، یعنی 1 میلیمتر هم جابجا نشده بود. مشخص بود که اصلا دست بهش نخورده. بیل خیلی تعجب کرد. سوزان رو صدا کرد ولی هیچکس جوابشو نداد. تو خونه راه افتاد و دنبال سوزان میگشت تا اینکه یهو جلوی در حموم پیداش کرد. سوزان روی زمین افتاده بود و قطرات خونم به در دیوار پاشیده بود. بیل انقدر هول شد که دوید توی خیابون و همینجور شروع کرد داد زدن که کمکم کنید. یکی از همسایه‌هام با 911 تماس گرفت. خیلی زود پلیس و آمبولانس رسیدن در خونه بیل و سوزان. افسر استیون اوکانن اولین کسی بود که سر صحنه جرم حاضر شد. بیل وحشت زده واسش توضیح داد که موقعی که از سر کار برگشته خونه دوست دخترش رو پیدا کرده که افتاده کف خونه و قطره‌های خونم پاشیده به دیوار. یعنی بیل موقعی که این صحنه رو دیده بود انقدر ترسیده بود که اصلا نرفته بود جلو که ببینه سوزان زنده است یا مرده، ولی خب متاسفانه سوزان از دنیا رفته بود. سوزان در حالی که با صورت افتاده بود جلوی در حموم اینجوری بود که پاهاش داخل حموم بود و نیم تنه دیگه‌اش بیرون از حموم افتاده بود. از پشت سر دستاشو با سیم برق بسته بودن. یه بالشت هم کنار جسدش افتاده بود که توش سوراخ گلوله دیده میشد و مشخص بود که قاتل بالش رو اول گذاشته روی صورت یا روی سر سوزان، بعدم از روی بالش بهش شلیک کرده. روی جسد سوزان یه حوله انداخته بودن که مشخص بود کار قاتل اینجور نبود که حوله توی تن سوزان باشه. افسر اوکانر خیلی سریع درخواست پشتیبانی کرد و یه سری نیروی دیگه پلیس هم اومدن اونجا. کارآگاه‌ها کل خونه رو گشتن. توی خونه یه دونه پوکه فشنگ خالی کالیبر 22 پیدا کردن و یه دونه گلوله که اون خالی نبود، یه گلوله کاملا سالم بود که اون هم اتفاقا کالیبر 22 بود ولی هنوز ازش استفاده نکرده بودن. روی دیوارا پر از لکه‌های خون بود. اون سیمی که باهاش دستای سوزان از پشت بسته بودن بعدها مشخص شد که از سشوار خود خونه کنده شده. یه تیکه موی خیلی بزرگ، یعنی یه کوپه موی خیلی گنده هم کنار جسد سوزان افتاده بود که موی متعلق به خود سوزان بود. یکی از لباسزیرای خود سوزان رو گذاشته بودن توی دهنش که جیغ نکشه، ولی با این حال قاتل بازم احتیاط رو تا نهایتی که تونسته رعایت کرده بود، به خاطر همون بالشتی که بهتون گفتم. البته حضور بالش میتونست 2 تا دلیل داشته باشه. یکی یا اینکه قاتل قصد داشته یه کاری کنه که سوزان جیغ نکشه، از بالش به عنوان صدا خفه کن استفاده کرده، یا هم اینکه خیلی از قاتل‌ها از این روش استفاده میکنن، از جایی که خب وقتی که بالش رو میذاری از توی بالش شلیک میکنی خون توی همون بالش پخش میشه و میپاشه یا نهایت به دیواری که اونور باشه. از طرفی میگفتن که شاید قاتل این کارو کرده که خون روی لباسای خودش نپاشه و ردی به جا نذاره.
و خب احتمالش هم این بود که شاید قاتل به هر دوتا موضوع داشته فکر می‌کرده. اثری از ورود اجباری دیده نمی‌شد. تمام پنجره‌های خونه بسته بودن. اسباب اساسیه در ظاهر سر جاشون بودن. خونه تمیز و مرتب بود و شبیه خونه‌هایی نبود که ازشون سرقت شده. با توجه به شواهدی که اون لحظه پیدا کرده بودن، همون لحظه داشتن حدس و گمان می‌زدن که چه اتفاقی واسه سوزان افتاده. ظاهرا اینجوری بوده که قاتل وارد خونه شده، سوزان توی حمام بوده. قاتل بدون اینکه سوزان متوجه بشه رفته سیم سشوار رو بریده، بعد اومده سوزان رو از توی حموم کشونده، جلوی در حموم انداخته، دستاشو از پشت بسته. سوزان رو به زمین بوده، صورتش رو به صورت افتاده بوده روی زمین. بعدم بالش رو گذاشته روی سر سوزان و از اونجا بهش شلیک کرده. اون دست مویی هم که کنار جسد افتاده بود نشون داد که قاتل موقعی که رفته توی حموم و سوزان کشیده احتمالاً چنگ زده موهاشو گرفته و با موهاش کشیدتش بیرون. قاتل نه یک بار نه دو بار بلکه 3 بار به سر سوزان شلیک کرده بود و این نشون میداد که قاتل شدیداً عصبانی بوده. به خاطر چیزایی که بهتون گفتم، اینکه ورود اجباری نبوده، اینکه قاتل خیلی عصبانی بوده، توی اکثر پرونده‌ها دیدیم اینجور وقتا مشخص میشه که انگیزه کاملا شخصیه، یا اگرم شخصی نباشه قاتل آشناست. قاتل کسیه که سوزان میشناختش. البته توی این کیس نمیشه مثلا بگیم که قاتل 100% آشنا بوده، به خاطر اینکه در خونه باز بود. هر کسی میتونسته وارد بشه، چه آشنا چه غریبه. شهر تقریبا کوچیک بود. اون موقع هم توی دهه 70 همونطور که بهتون گفتم اوضاع خوب بود، اون قدری ناامنی نبود و قتل خیلی اتفاق نمیافتاد. برای همینم یه قتل این مدلی اینقدر وحشیانه واقعا میتونست مردم رو بترسونه. بعد کلا مدل کشته شدن سوزان یه جوری بود که هر کس دربارش میشنید خانه‌ها یاد فیلم روانی آلفرد هیچکاک میافتاد. نمیخوام فیلمو اسپویل کنم، ولی اون سکانسش که اون دختره توی همون بود دیگه خودتون میدونید. بعد یه چیز جالب بهتون بگم، جنت لی بازیگر اون فیلم تا 35-6 سال میترسید. بعد از اون فیلم برداری میترسید بره دوش بگیره. همیشه توی وان میشست همون میکرد. یعنی این PTSD تا آخر عمرش انگار باهاش بود، با وجود اینکه خودش بازیگر اون فیلم بود و فیلمو بازی کرده بود، ولی انقدر دیگه وحشت کرده بود که دیگه هیچ وقت دوش نمیگرفت، فقط توی وان همون میکرد. خونه به قدری تمیز و مرتب بود که پلیسا واقعا خوشحال شدن. چون مثلا فرض کنید یه خونه‌ای باشه به هم ریخته و کثیف، بعد بخوای از توش مدرک جمع بکنی، بخوای مثلا رد پای قاتل، بخوای DNA چیزی از توش جمع بکنی، کارت خیلی سخت میشه، میتونه کلافه کننده باشه. ولی خونه وقتی که تمیز باشه، همه چیز سر جاش باشه، 100% یه چیز غیر عادی که مثلا از جیب قاتل افتاده باشه رو خیلی راحت میتونی از توی اون همه نظافت و تمیزی در بیاری و به خودت ببری. ولی یه چیزی که خیلی عجیب بود این بود که پلیسا داشتن اشتباه میکردن. هیچ مدرک جرمی توی اون خونه نبود، هیچی. یعنی نه قاتل چیزی جا گذاشته بود، نه DNA، نه اثر انگشتی، هیچی. اثر انگشتا رو خب از خونه برداشتن، انگشت نگاری کردن، ولی بعدا مشخص شد که همه اثر انگشتا مال سوزان و بیل بوده. هیچ اثر انگشت غریبه‌ای توشون دیده نمیشد. سوزان تازگی‌ها یه فرش خریده بود، فرشش نو بود. از اونجایی هم که گفتم سوزان آدم تمیزی بود، این فرش کلا چون فرش مورد علاقش بود، هر روز اینو جارو می‌کرد. وجب به وجبشو جارو می‌کرد. بعد سوزان از اون آدمای تمیز و مرتبی بود که جارو کردنش از این جارو کردنای وسواسی طوری بود، یعنی در جهت خواب خود فرش رو جارو میکرد. برای همین مثلا اگر که میمدی وارد خونش میشدی و در خلاف جهت این موهای فرش راه میرفتی، رد کفش قشنگ روی فرش میموند. خوشبختانه همینم باعث شد که پلیسا بتونن 2 تا رد کفش روی فرشا پیدا کنن. 2 تا رد کفش مختلف، یعنی 2 جفت رد کفش. یکی از ردای کفش خیلی بزرگ بود و کاملا مشخص بود که متعلق به یه آقاست. ولی رد کفش دومی کوچیک بود، خیلی ظریف بود و حالا میتونست یا متعلق به یه خانم باشه یا یه آقایی که حالا شماره پاش کوچیک باشه، قدش کوتاه باشه، ولی بیشتر نظرات بر این بود که احتمالاً این رد پا متعلق به یه خانومه. حتی تو اون لحظه یهو با خودشون گفتن که شاید متعلق به سوزان باشه یا اون رد پای بزرگتر متعلق به بیل باشه. اما رد پای بزرگتر متعلق به بیل نبود، رد پای کوچیکتر هم امکان نداشت که متعلق به سوزان باشه، به خاطر اینکه سوزان اون لحظه لخت بود، اصلا پا برهنه بود و کفشی پاش نبود. از بیل خواستن که بره توی خونه بچرخه و هر چیزی که سر جاش نیست رو اطلاع بده که ببینن آیا انگیزه سرقت بوده یا نه. که اتفاقا بیل موقعی که رفت توی خونه چرخید گفتش که آره یه سری از وسایلمون سر جاش نیست.
مثل که یه ضبط داشتن اون سر جاش نبود، کیف پول سوزان و یه مقدارم طلا جواهرات. اما پلیسا اصلا به این فکر نمی‌کردن که انگیزه سرقت بوده باشه، به خاطر اینکه سوزان رو خیلی وحشیانه کشته بودنش. یعنی اگه یه دزد وارد شده می‌خواسته فقط دزدی بکنه، میتونسته فقط به سوزان یه تیری بزنه و بعدم از اونجا بره. اما اینکه وقت گذاشته، دستا رو از پشت بسته و از زیر دوش سوزان رو از مو گرفته و کشیدتش بیرون، نشون دهنده خشم خیلی زیاد قاتل بوده. برای همین فکر میکردن که دزدیدن این وسایل یه جور صحنه سازیه. خواستن که اگرم پلیس سر صحنه جرم رسید فکر بکنه که یه مش دزد اومدن توی خونه و این کار انجام دادن، یه جوری حواس همه رو پرت بکنن. با این حال هر چیزی که توی خونه ممکن بود به دردشون بخوره رو برداشتن و با خودشون بردن، مثل سوتیانی که باهاش دهن سوزان رو بسته بودن، مثل همون سیم برق، یه مقدار خون که اونجا ریخته بود ازش نمونه برداشتن، با وجودی که مشخص بود متعلق به سوزانه. هرچی که دم دستشون بود و با خودشون بردن. یه سری از پلیسا هم رفته بودن داشتن با همسایه‌ها صحبت می‌کردن. ازشون درباره سوزان و بیل می‌پرسیدن که آیا اینا آدمای عجیب غریبین، مشکوکن، خلافکارن، دشمنی دارن. همه درباره سوزان و بیل میگفتن که اینا آدمای فوق‌العاده‌این، مخصوصا سوزان که همه همسایه‌ها ازش تعریف می‌کردن. گفتن اصلا امکان نداره که کسی بخواد این دختر رو بکشه. این دختر آزارش به یه موشه هم نمیرسه. با اینکه به بیل گفته بودن بگرد توی خونه ببین چی هست چی نیست، ولی خب بهش خیلی اعتماد نداشتن. بعد از اینکه بیل رو با خودشون بردن اداره پلیس که ازش بازجویی بکنن، خودشون اونجا مونده بودن و همچنان داشتن خونه رو میگشتن تا اینکه یه مقدار ماریجوانا توی خونه پیدا کردن. توی سال 2024 که الان هستیم توی واشنگتن حداقل اینجوریه که زیر 28 گرم توی خونه بخواید نگهداری مجازه و کاریت ندارن. بالای 28 گرم جرمه. اما اون موقع سال 1979 28 گرم که سهله، حتی چند گرم خیلی کم، حتی 4-5 گرم هم اگر داشتی تو دردسر بزرگی میافتادی. برای همینم بیلو نشوندنش و شروع کردن ازش سوال کردن که اینا چیه، چرا تو خونت ماریجوانا نگه میداری، برامون توضیح بده، نکنه شغلت این نیست، نکنه مواد فروشی. که بیل واسهشون توضیح داد، گفتش که حقیقتا من و سوزان یه وقتایی با هم دیگه ماریجوانا میکشیم به اندازه مصرف خودمونه. بعد اون مقداری هم که پیدا کرده بودن واقعا اونقدری زیاد نبود که بخوای بگی مورد عجیب غریبیه. اما همین مسئله باعث شد که کارگاه‌ها به فکر یه فرضیه دیگه بیفتن، اینکه شاید بیل تو کار خلافه، یه سری خلافکار که باهاش دشمنی دارن حالا سر پول سر مواد باهاش مشکل پیدا کردن و برای انتقام اومدن توی خونش و سوزان رو به قتل رسوندن. از اون طرف هم به بیل شک کرده بودن، گفتن که شاید خودش اصلا یه دستی توی این ماجرا داره. برای همینم با رئیسش تماس گرفتن، از رئیسش سوال کردن که اون روز 22 اکتبر صبحی که بیل از خونه خارج شده و بعد سوزان به قتل رسیده، آیا بیل سر کارش بوده؟ آیا به موقع رسیده؟ دیر نکرده؟ تأخیر نداشته؟ تا آخر شیفتش وایساده؟ یه شیفت وایساده؟ شیفت کامل وایساده؟ که چیزی که از صحبت‌های رئیسش فهمیدن این بود که بیل کاملا سر وقت رسیده سر کارش و اتفاقا اون روز یه گشتی داشتن، باید با سابکارش با کارفرماش میرفتن یه جایی بازرسی می‌کردن و کل اون روز رو کنار سابکارش بوده. پس پلیسا برگشتن سر فرضیه خودشون، اینکه بیل تو کار خرید فروش مواده و الان دشمناش قاچاقچیای مواد اومدن این کار رو انجام دادن. اما بیل خیلی عصبانی بود، میگفتش که اصلا همچین چیزی نیست، من تو عمرم حتی یه دونه قاچاقچی هم از نزدیک ندیدم، این مقدار ماریجوانایی که شما میبینید مصرف خودم و دوست دخترم بوده. اما اینجور نیست که من با ساقی‌ها و با قاچاقچی‌ها در تماس باشم. موقعی که تازه وارد خونه شده بودن و دیدن که سوزان اون توی اون وضعیت افتاده، حول روشه و خب زیرش برهنه بوده، اولین چیزی که به ذهن همه رسید این بود که شاید قاتل بهش تجاوز کرده بوده. اما موقعی که جسدش رو کالبد شکافی کردن مشخص شد که هیچ تجاوزی صورت نگرفته و برهنه بودنش فقط به خاطر این بوده که توی حمام بوده و این اتفاق واسش افتاده. این که داشتن با همسایه‌ها صحبت می‌کردن، یکی از همسایه‌ها گفتش که اتفاقا همون روز ساعت 9:45 صبح با سوزان کار داشته. رفته در خونه سوزان، هرچی در زده سوزان در رو باز نکرده. موقعی که سرشو برمیگردونه که بره سمت خونه خودش، یه لحظه احساس میکنه که از توی خونه سوزان صدای خوک میاد. این صدایی هست خوکا، این خورناسی که خوکا از خودشون در میاره، یه همچین صدایی احساس کرده شنیده که طبق اون چیزی که میدونیم احتمال خیلی زیاد اون لحظه‌ای بوده که سوزان داشته کشته میشده، مثلا داشته نفسای آخرش رو میکشیده و احتمالاً داشته خورخور میکرده. بالاخره جدول زمانی پلیس داشت کامل میشد با توجه به حرفای همسایه‌ها. مثلا
9:45 که این همسایه گفته بود رو زدن لحظه‌ای که مثلا سوزان داشته نفسهای آخرش رو میکشیده. اما با این حال همچنان اصرار شدیدی داشتن که پای یه باند خلافکار و قاچاقچی در میونه و قطعاً یه کسی که بیل و سوزان رو میشناخته اومده و این کار رو انجام داد. یه کارگاهی به اسم کارگاه فگن بود که از این کارگاهی که تو فیلم‌ها بعضی وقتا دیدیم یه سری خبرچین واسه خودشون دارن تو محله‌های پایین شهر و محله‌هایی که مواد فروشن. اینم خبرچین خیلی داشت. خبرچیناش هم اکثرا مواد فروش بودن. میره با خبرچیناش صحبت میکنه و بهشون میگه که برید درباره سوزان شورز تحقیق کنید. ببینید آیا بین مواد فروشا این اسم گفته میشه یا نه. هدف از این کار چی بود؟ فگن با خودش گفتش که اگه قاچاقچیا سوزان رو کشته باشن قطعاً حرفش زده میشه و قطعاً یه نفر یه چیزی میدونه. قاچاقچیایی که براش کار میکردن همون خبرچیناش رفتن یه چند روزی واسش آمار گرفتن و بعد بهش خبر دادن که نه اصلا هیچکس حتی این زن رو نمیشناسه، چه برسه به اینکه یه باند خلافکار اومده باشن و کشته باشنش. شاید از دید ما پرونده قتل سوزان یه پرونده خیلی معمولی باشه، خب یه زنی به قتل رسیده، به نسبت اون چیزایی که قبلا شنیدیم شاید خیلی معمولی باشه، اما انقدر این پرونده پیچیده و عجیب بود به خاطر اینکه هیچ شاهد و هیچ مدرکی وجود نداشت که یه کارگاه میمد روی پرونده کار میکرد و انقدر خسته میشد که پرونده رو میسپرد به یه کارگاه دیگه، میگفت من واقعا نمیتونم. یا بعضی وقتا 2-3 تا کارگاه همزمان روی این پرونده کار میکردن. برای همینم توی طول پرونده ممکنه اسمای زیادی رو بشنوید، اسمای کارگاه‌های مختلفی که روی این پرونده طی سالیان سال داشتن کار میکردن. تابستان 1981 رسید و یه چیزی هولوش 18 ماه از قتل سوزان میگذشت که یه کارگاه جدید به اسم کارگاه زرلو مسئول رسیدگی به پرونده سوزان شده بود. زرلو واقعا تمام تلاشش رو داشت میکرد، با تک تک همسایه ها دوباره رفت از اول صحبت کرد که اتفاقا یکی از همسایه ها یهو یاد یه چیزی میفته و به زرلو میگه که اون روز یادمه یه مرد عجیب غریبی رو دیدم، قیافش خیلی مشکوک بود. این مرده داشت از کنار خونه های ما رد میشد، یعنی از کنار خونه سوزان هم داشته رد میشد. البته همسایه ندیده که این مرد از خونه سوزان بیاد بیرون. به هر حال این مرد رو دیده که داره رد میشه و مرده یه چیز مشکوکی که توی یه بسته بندی بوده زیر بغلش گرفته بوده و داشته باهاش راه میرفته. که از همسایه میپرسن چی زیر بغلش بود، میگه نمیدونم، ولی شکلش از زیر اون بسته بندی شبیه یه اسلحه به نظر میرسید. بعد بهش گفتن که مطمئنی اسلحه بود؟ میگه که نه مطمئن نیستم. بعد یکی از پلیسا بهش میگه که شبیه ضبط نبود؟ که همسایه میگه خب برآمدگیش میتونست هم شبیه ضبط باشه. به هر حال یه آدم مشکوکی رو دیدم که یه چیزی رو زیر بغلش گذاشته بود و داشت راه میرفت. بعد چهره اون مرد رو واسه پلیسا توصیف میکنه. یه طراح آورده بودن و انقدر که دقیق و کامل جزئیات داد تونستن یه طرح خیلی خوب از توصیفاتش بکشن که وقتی که طرح کامل شد خود پلیسا یه نگاهی به هم دیگه کردن و گفتن که این که ریکی هارتمنه. ریکی هارتمن یه خلافکار سابقه دار بود که اتفاقا هم تو کار مواد بود، هم چند بار دزدی کرده بود. اون لحظه پلیسا گل از گلشون میشکفه و میگن که بالاخره اون آدممون رو پیدا کردیم، بالاخره فهمیدیم کارگار کیه، چون از نظر اون چیزی که خودشون فکر میکردن که یه مواد فروش این کار کرده میتونست کارگار این آدم باشه. بجز همه اینا خونه ریکی چند تا بلوک اونورتر از خونه سوزان و بیل بود. پلیسا واقعا هیجان زده شده بودن و فکر میکردن که پرونده قراره به زودی بسته شه. پس رفتن سراغ ریکی هارتمن و باهاش صحبت کردن. ریکی خب همه چی رو انکار کرد، گفتش که من اصلا نه سوزان رو میشناسم نه کاری دارم به این قضیه. بعد از اینکه چندین ساعت ازش بازجویی کردن همش انکار کرد دیگه. بعد رفتن خونه‌شو گشتن، وجب به وجب خونه‌شو گشتن، ماشینشو گشتن، حتی تست دروغ سنج ازش گرفتن. دربارش هم رفتن تحقیق کردن، از سری افراد سوال کردن و همه میگفتن که این دل دزده، آدم اونقدر گنده‌ای نیست که فکر کنید میتونه یه آدم رو کشته باشه. خلاصه مشخص شد که ریکی هارتمن هیچ دخلی به این پرونده نداره. ولی از اونجایی که همه کنجکاو بودن بدونن اون روز چی زیر بغلش گذاشته بوده و داشته با خودش می‌برده، ازش سوال کردن. گفتن که راستی ریکی اون چیزی که اون روز داشتی می‌بردی چی بوده؟ که گفت چیلیم هم بوده. من تا 2 ماه پیش واقعا نمی‌دونستم چیلیم چیه، فقط این آهنگ رو میشنیدم همین چیلیم چیلیم، بعد منم باش میخوندم. بعد واقعا هیچ وقت واسم سوال نبود که چیلیم چیه تا یکی از دوستان لطف کرد و واسم توضیح داد. حالا اگر شما مثل من نمیدونید، یعنی من نمیدونستم، الان دیگه میدونم. اگر نمیدونید چیلیم یه وسیله ظاهرا شبیه قلیون که باهاش یه سری مواد مخدر رو استعمال میکنن.
پلیس دوباره برگشت سر خونه اول و 7 سال گذشت. 16 ژانویه 1986 جسد زن 24 ساله‌ای به اسم مالی مکلور رو توی آپارتمانش توی سیاتل پیدا کردن. مالی رو خفش کرده بودن، از پشتم دستاشو با سیم بسته بودن، اما علت فوتش خفگی نبود، به سرش شلیک کرده بودن. خیلی شبیه اتفاقی بود که برای سوزان افتاده بود. مخصوصا اینکه جفتشون 24 ساله بودن، روش کشتنشون و اون سیمی که استفاده کرده بودن، خب این روش خیلی شبیه روش قتل قبلی بود. برای همین هم توجه بازرس فگن که الان دوباره داشت روی پرونده سوزان کار میکرد به این پرونده جلب شد. خب حوزه استفاضیشون فرق میکرد دیگه، اینا سیاتل بودن، اونا واشنگتن بودن، با وجود اینکه نزدیک بودن اما خب هر کس داشت جداگانه روی پرونده خودش کار میکرد. فگن با پلیس سیاتل تماس گرفت، بهشون گفتش که ما یه پرونده‌ای داریم، پرونده سوزان شورز، احساس میکنم که شباهت خیلی زیادی به پرونده این خانم داره. یه لطفی بکنید و هر گونه اطلاعاتی که از این پرونده دارید در اختیار من بذارید، شاید یه قاتل سریالی باشه. برای همین هم تصمیم گرفتن که با هم دیگه همکاری بکنن. ولی خب به فگن گفتن که این پرونده حل شده، این پرونده بسته شده، چون که ما قاتل رو پیدا کردیم. قاتل مردی بود که تو طبقه بالای خونه مالی زندگی میکرد. بعد به فگن گفتن که آره این آدمو ما گرفتیمش، اعتراف کرده، وجب به وجب خونه مالی رو ما گشتیم، دی ان ای این مرد دیده شده. اون مرد اسمش شروود بود. اطلاعات رو که به فگن دادن، فگن داشت اطلاعات رو با خودش میخوند و بررسی میکرد و داشت درباره شروود تحقیق میکرد که متوجه یه نکته خیلی عجیبی شد. شروود یه برادر ناتنی داشت به اسم گرگ جانسن. گرگ جانسن همسر سابقش اسمش کرن بود و کرن دوست صمیمی و رفیق جینگ سوزان بوده موقعی که سوزان زنده بوده. حتی موقعی که سوزان رو به قتل رسونده بودن با همه این اشخاص صحبت کرده بودن. پلیس سراغ کرن رفته بود، سراغ گرگ رفته بود، سراغ حتی همین شروود هم رفته بود. موقعی که باشون صحبت کرده بودن، گرگ گفته بودش که من اون روز صبح که این اتفاق واسه سوزان افتاده با برادرم داشتم ماهیگیری میکردم. جداگانه هم که با برادر صحبت کردم با همون شروود گفته بودش که من با برادرم گرگ رفته بودم ماهیگیری. یعنی مشخص بود که خب دروغی در کار نیست دیگه. گرگ جانسن و شروود که در واقع اسمش شروود کیو بود، از یه مادر بودن ولی پدراشون فرق میکرد. جفتشون هم آدمای فوق‌العاده شر و دردسرساز بودن، خلافکار، مواد فروش و چند بارم به خاطر دزدی و سرقت مسلحانه افتاده بودن زندان. وقتی که فگن متوجه ارتباط شروود و گرگ جانسن شد، بعد میرفتن با گرگ صحبت میکردن، ولی متوجه شدن که گرگ الان در حال حاضر توی زندانه. سال 1985 به خاطر سرقت مسلحانه دستگیر شده بود و افتاده بود زندان. ولی با این حال رفتن توی زندان و باهاش صحبت کردن. گرگ گفتش که اون روز حقیقتا من به شما دروغ گفتم. من داشتم واسه برادرم شروود لاپوشونی میکردم. من اون روز صبح همراه با داداشم و 2 تا دیگه از دوستای داداشم رفتیم در یه خونه‌ای. من نمیدونستم اون خونه مال کیه، با وجود اینکه سوزان دوست صمیمی زنم بود اما من خیلی نمیشناختمش، یعنی اینجوری نبود که آدرس خونهش رو بلد باشم. به هر حال من با برادرم و دوستاش رفتیم در یه خونه‌ای. برادرم به من گفتش که تو بشین توی ماشین، ما از این زنه پول میخوایم. با دوستاش رفتن داخل و بعد چند دقیقه احساس کردم که صدای شلیک اسلحه شنیدم. بعد برادرم و دوستاش از خونه اومدن بیرون، یه سری وسیله با خودشون آورده بودن، یه سری وسیله‌ای که از اون خونه دزدیده بودن. گفت برادرم خیلی سریع نشست پشت فرمون و ماشین رو روشن کرد و گازشو گرفت و ما از اونجا رفتیم. توی مسیر یه جمله رو خوب یادمه که گفت خدا کنه واسه این یکی گیر نیفتیم. گرگ مرتب تأکید میکرد که من تا زمانی که بعدها پلیس نیامده بود سراغم و ازم سوال نکرده بود نمیدونستم این زن سوزان بوده. اینو مرتب تکرار میکرد. با وجود اینکه حرفای گرگ خیلی جالب بود اما یه سری از حرفاش با چیزایی که پلیسا پیدا کرده بودن واقعا نمیخوند. مثلا درباره چیزایی که دزدیده شده بود از خونه. خب بهتون قبل‌تر گفتم کیف پول سوزان بود، یه مقدار طلا جواهرات و یه دونه ضبط. اما چیزی که گرگ جانسن داشت بهش اشاره میکرد گفتش که آره یه سری پول و یه سری طلا جواهرات. مثلا درباره ضبط صحبت نکرد اون لحظه. مسئله مهمترم مسئله اون 2 تا رده کفشی بود که پیدا کرده بودن. یه رده کفش بزرگ مردونه و یه رده کفش کوچیک که مشخص بود متعلق به یه دختر یا یه خانومه، که اگر گرگ راست میگفت و 3 تا قولتشن رفته بودن توی خونه سوزان، میبایست توی خونه 3 تا رده پای گنده پیدا بکنن.
با وجود اینکه همچنان پلیس هیچی توی دستش نداشت و حرفای گرگ خیلی هم بهشون کمک نکرده بود، ولی یه چیزی رو میدونستن، اینکه این داداش ناتنیه، به هر شکلی که هست حاضر برادر خودش رو بفروشه. پس واسه خودشون یه گوشه این گرگ جانسن رو نگه داشته بودن که دوباره بعدها برن سراغش. با خودشون داشتن فکر میکردن که اگر کار شروود باشه حتما میتونن از گرگ جانسن توی دادگاه استفاده کنن. اما با این حال این حرفا هیچ فایده ای نداره، به خاطر اینکه بعد از اون اتفاقا، بعد از صحبت کردن با گرگ جانسن، پرونده انگار قفل شده بود. دیگه هیچ چیز جدیدی نتونستن پیدا کنن و تا 26 سال آینده پرونده سوزان همچنان حل نشده باقی مونده بود. با وجود اینکه توی این 26 سال خانواده سوزان تمام تلاششون رو میکردن که بالاخره واسه دخترشون عدالت رو اجرا بکنن. سال 2005 رسید و یه تیم تحقیقاتی مسئول رسیدگی به یه سری از پرونده های حل نشده شده بودن. از جمله این پرونده ها پرونده سوزان بود. دیگه سال 2005 به اندازه کافی علم پیشرفت کرده بود و میتونستن خیلی بهتر از دی ان ای هایی که اون لحظه جمع کرده بودن آزمایش بگیرن. پس این تیم اومدن از اول همه چی رو بررسی کردن و تمام چیزهایی که اون روز پلیسا تونسته بودن به دست بیارن، دی ان ای هایی که توی خونه به دست آورده بودن، اون وسایلی که از خونه برشه بودن، مثل اون سیم، مثل اون سوتین و هر چیز دیگه که داشتن و مجدد فرستادن آزمایشگاه. ولی متاسفانه وقتی که نتیجه اومد مشخص شد که فقط دی ان ای سوزان روشون بوده، هیچ دی ان ای غریبه‌ای روشون دیده نمیشد. پس بالاخره تصمیم گرفتن برن کاری رو که به نظر من از اول باید انجام میدادن و انجام بدن، اینکه با همسر گرگ کرن صحبت بکنن. سوزان و کری توی دبیرستان با هم دیگه دوست شده بودن، از اون دوستیایی که خیلی سریع با هم دیگه صمیمی میشی، یه جوری میشید که اصلا انگار دیگه هیچ کس نمیتونه شما رو از هم دیگه جدا بکنه. انقدر با هم دیگه صمیمی شده بودن که دوست پسراشون رو به هم دیگه معرفی کردن. دوست پسراشون هم اتفاقا همکلاسیای خودشون توی مدرسه بودن. دوست پسر سوزان بیل بود و دوست پسر کرن هم گرگ. این 4 نفر هر جا میرفتن با هم بودن، شدیداً با هم دیگه صمیمی بودن. موقعی هم که 18 سالشون شد، کرن و گرگ با هم ازدواج کردن، ولی سوزان با بیل ازدواج نکرد. سوزان توی خونه مشکلات زیادی داشت. مادرش دائم‌الخمر بود و خیلی اذیتشون میکرد. برای همین هم فقط از خونه زد بیرون و با بیل رفتن یه خونه گرفتن. یه چند سالی گذشت. زندگی سوزان و بیل واقعاً خوب بود. از اون زوجایی بودن که بیشتر از این که دوست دختر دوست پسر باشن، با هم دیگه خیلی رفیق بودن. اون دوران به افرادی مثل سوزان و بیل میگفتن هیپی. از اینا که مرتب میرن اینور اونور و کمپ و گاهی وقتا حالا یه شیطونیایی میکردن، یه چیزایی اون زیرا میکشیدن، مثل همون ماری جوانا دیگه قبلتر گفتیم که این دوتا به هر حال اهل یه سری چیزا بودن. اما خب اینجور نبود که آزارشون به کسی برسه. سوزان از اون آدمای شادی بود که همیشه توی جمع همه دوست داشتن حضور داشته باشه. عاشق دوست رفیقاش بود، به همشون کمک میکرد. از اون آدمایی که دور و بر خودمون دیدیم وقتی مشکلی داریم میریم سمتشون و دست رد به سینت نمیزنن. ولی بین دوستاش با کرن از همه بیشتر صمیمی بود. ارتباطشون هنوز از دبیرستان ادامه پیدا کرده بود. اما خب اتفاق ناراحت کننده که برای کرن افتاده بود و باعث میشد که زندگیش با زندگی سوزان خیلی فرق بکنه، این بود که برعکس بیل که انقدر با سوزان خوب بود، گرگ واقعا ارتباطش با کرن خوب نبود. دست بزن داشت و مرتب کرن رو کتکش میزد. یه چند سال بعد ازدواجشون هم خدا بهشون یه پسر داده بود. پسره رو نمیزدش، اما خب حتی جلوی اون بچه هم بعضی وقتا کرن رو میگرفتش به باد مشت و لگد. کرن واقعا دیگه خسته شده بود از این زندگی. بالاخره سال 1979 کرن دیگه تحمل نکرد و سفره دلش رو واسه اولین بار پیش دوستش باز کرد. تا قبل از اون سوزان فکر میکرد که گرگ یه آدم خیلی خوبه، مثل بیله، با کرن خیلی ارتباطش خوبه، ولی دوستش واسش تعریف کرد که چقدر اذیت با شوهرش، چقدر کتکش میزنه. سوزان خونش به جوش اومد. کلی با کرن صحبت کرد، بهش گفتش که اصلا تو چرا داری با این آدم ادامه میدی؟ کرن گفتش که به خاطر بچه‌م، اگه تا حالا نموندم به خاطر بچه‌م. که سوزان بهش گفت که خب تو بچه‌تو داری توی این جهنم بزرگ میکنی. اگه از این مرد جدا بشی به نفع خودت، به نفع اعصاب بچت هم هست. کلی با هم دیگه صحبت کردن. سوزان کلی راهکار جلوی پای کرن گذاشت. بهش گفتش که بیا بریم با وکیل صحبت کنیم، بیا بریم مثلا یه خونه امنی جایی تو اونجا بمون موقتا تا بتونی کارهای طلاق تو انجام بدی. خلاصه کرن بعدش برگشت خونه و یه چند وقت بعد بود که گرگ انگار متوجه شده بود که سوزان و کرن درباره چه چیزایی با هم دیگه صحبت کردن. چون از اون موقع به بعد بود دیگه که با سوزان دشمن خونی شد. البته سوزان هم ترسی نداشت از اینکه بهش تیکه بندازه. هر موقع میدیدش
خیلی رکزول میزد توی چشماشو، بهش میگفتش که بالاخره دوستمو از دستت نجات میدم. اصلا ترسی نداشت از اینکه با گرگ در بیفته. اینجور نبود که گرگ الان با خودش فکر کنه که خب سوزانم بالاخره فهمیده، بذار حداقل با زنم درست رفتار بکنم. نه، اینجور وقتا طرف وقیح‌تر میشه دیگه. کتک‌های گرگ خیلی بدتر و خیلی شدیدتر شد تا اینکه دیگه کرن تحمل نکرد. یه روز که کلی کتک خورده بود، رفت و از سوزان کمک خواست. سوزانم گشت و واسش یه خونه امن پیدا کرد. کرن و پسرش یه روز بدون اینکه به گرگ خبر بدن رفتن توی اون خونه امن و یه چند وقت بعدم رفتن مینسوتا که از گرگ دور باشن. گرگ خیلی عصبانی شده بود، واقعا حالش گرفته شده بود. گرگ اون اوایل خیلی به کرن زنگ میزد، پیگیری میکرد، بهش میگفت برگرد، معذرت میخوام، دیگه این کارو نمیکنم. حتی رفته بود تو فاز تهدید، بعضی وقتا تهدید میکرد که بچه رو میگیرم، اگه برنگردی علم میکنم. تا از یه جایی به بعد تماسا کلا متوقف شد. کرن خیلی تعجب کرده بود. پرسجو کرد و متوجه شد که گرگ با یه دختر 17 ساله دوست شده، با وجود اینکه گرگ خودش هم خیلی سنش بالا نبود، اون موقع 24-5 سالش بود. اما خب به هر حال اینکه یه پسر 25 ساله با یه دختر 17 ساله دوست بشه، چون دختر زیر سن قانونی بود، دختر مدرسه‌ای بود، اصلا چیز خیلی خوبی نبود. حقیقتا کرن یک کم اولش خوشحال شد، گفتش که خوبه با یکی دوست شده، دیگه دست از سر من برمیداره. اما نمیدونم واقعا چه حسی اون لحظه بهش دست داد که بعد یه مدت با خودش گفتش که شاید بشه یه فرصت دیگه بهش بدم. نمیدونم حسودی شد از اینکه فکر کرد شوهرش رفته با یکی دیگه، نمیدونم واقعا. ولی به هر حال از مینسوتا برگشت. یه شبم رفته بود به سوزان سر بزنه که داشتن با هم صحبت میکردن. سوزان خیلی واسش خوشحال بود. بهش گفتش که من کمکت میکنم، همیشه پشتتم تا بالاخره بتونی طلاقتو بگیری. ولی کریم به سوزان گفت که ببین سوزان، من احساس میکنم که گرگ دیگه پشیمون شده. دیشبم داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم. دیشب دیدمش و باهاش صحبت کردم و تصمیم گرفتم که یه شانس دوباره بهش بدم. که سوزان خیلی عصبانی شد. بهش گفتش که چند مدت نبودی، کتک نخوردی، مثل که یادت رفته باهات چیکار کرده. خواهش میکنم این کارو نکن، به خاطر بچت. من پشتتم، ازت حمایت میکنم. خلاصه تونست دوستشو متقاعد بکنه. سوزان همچین دوستی بود و واقعا هم تا لحظه آخر، حتی تا لحظه مرگش هم دست از حمایت کردن دوستش برنداشت. کرن اینجای صحبتاش که رسید به پلیسا گفتش که سوزان و گرگ از همدیگه نفرت داشتن. سوزان به خاطر من، به خاطر آزارهایی که من به دست گرگ میدیدم، از گرگ بدش میومد و گرگ هم معتقد بود که سوزان فتنه است و داره یه کاری میکنه که ما نتونیم دوباره با هم دیگه آشتی بکنیم. الان بعد از سالیان سال پلیس واسه اولین بار بود که تونسته بود یه انگیزه خیلی منطقی و محکم واسه قتل سوزان پیدا بکنه. با وجود اینکه کرن الان دیگه از گرگ طلاق گرفته بود، اما همچنان با مادر گرگ در تماس بود که اتفاقا مادر گرگ یه ایمیل واسش زده بود و توی اون ایمیل یه نامه رو ضمیمه کرده بود که کرن متن کامل اون نامه رو در اختیار پلیسا گذاشته بود. نامه خیلی طولانیه، من جایش که خیلی مهمه رو واسهتون میخونم. چکیده نامه اینجوری بود که شروود واسه گرگ نامه نوشته بود که گرگ، تو قول داده بودی بهم کمک کنی ولی تا الان هیچ کاری نکردی. اگه $2000 جور نکنی، باهاش وکیل نگیری، منو از زندان بیرون نیاری، خیلی زود تو میای اینجا و جای منو میگیری. اگه کاری که بهت گفتم و انجام ندی، این نامه رو در اختیار پلیس میذارم. وقتی یه نفر میگه که اگه مثلا فلان کارو برام نکنی این نامه رو در اختیار پلیس میذارم، خب قطعا اون نامه حاوی اطلاعات مهمه. اما جالبش اینجا بود که شروود توی اون نامه هیچ اطلاعاتی نداده بود، به جز یه چیز خیلی عجیب غریب که یه جای نامه هم گفته بود که من راز تو و خانم میلمن رو سالیان ساله که دارم نگه میدارم. ولی هیچ کس نمیدونست خانم میلمن کیه. اصلا این اسم واسه هیچ کس آشنا نبود. خیلی سعی کردم بفهمم این خانم میلمن کیه، چون میتونست یه مهره خیلی مهم باشه توی این پرونده. اما هرچی که گشتن دیدن که نه، اصلا انگار همچین کسی وجود نداره و دیگه با خودشون داشتن مطمئن شدن که این احتمالاً یه اسم رمزیه و باز دوباره به در بسته خورده بودن. فلوریدا اولین ایالتی بود که واسه حل کردن بعضی از پرونده‌های سرد شده و حل نشده یه ایده خیلی جذاب بوده که من واقعا تا قبل از خوندن این پرونده این قضیه رو نمیدونستم. به نظرم خیلی ایده جالبیه. زندانیان توی زندانا خب مجازن ورق بازی بکنن دیگه، هیچ اشکالی نداره. اومدن چیکار کردن؟ روی 52 تا ورقی که مردم ورق بازی میکنن باشون عکس و مشخصات یه سری قربانی رو چاپ کردن. یعنی مثلا شما داری بازی میکنی، ورقا عادیه، ولی مثلا اون پشت به جای اینکه عکس بیبی رو ببینی، به جای اینکه عکس سرباز ببینی، عکس این قربانی‌ها رو میدیدی. عکسشون به اضافه مشخصاتشون. اگه یه زندونی به هر شکلی میتونست یکی از این قربانی‌ها رو شناسایی کنه.
یا مثلا دیدید بعضی وقتا زندانیا تو زندانا پوز میدن، مثلا میگن من فلان سال فلانی رو کشتم و نمیدونم یه سری اطلاعات میده، مثلا میگه یه دختر مو قرمز بوده مثلا توی چه میدونم توی واشنگتن یه دختر مو قرمز 17 ساله رو توی مثلا فلان وضعیت کشتم. بعد یه زندانی داشت مثلا بازی میگم، میدونم خیلی میگم مثلا، ببخشید واقعا دارم خیلی سعی میکنم که این مثلا ها رو کم حذف کنم، خیلی زیاد دارم میگم. خلاصه اگه یه زندانی داشت با این کارتا بازی میکرد، بعد قبلتر مثلا شب قبل، باز گفتم مثلا شب قبل شنیده بود که همسلولیش داشته میگفته که یه دختر مو قرمز 15 ساله رو توی مینسوتا به قتل رسوندن، سرشو بریدن، دستشو با طناب بستن. خب اینا اطلاعات ریز بودن دیگه. بعد فرض کنید داشته ورق‌بازی میکرده، یکی از ورقا رو میدیده که یه دختر مو قرمزه با موهای فرفری و پشت کارت هم خب مشخصات رو مینویسن دیگه. بعد نوشتن که آره مثلا سرش بریده شده، دستش اینجور بوده فلان. اون زندانی اگه میرفت با زندانبانا صحبت میکرد و بهشون میگفتش که فلانی دیشب داشته میگفته که این دختر رو کشته، اگر ثابت میشد و میتونست کمک بکنه به حل شدن اون پرونده، جایزه میگرفت. اون جایزه حالا میتونست چی باشه؟ میتونست تخفیف توی مجازاتش باشه، میتونست یه شام خیلی خوب باشه، میتونست یه روز مرخصی و خلاصه یه معامله دو سرسود بود. بعدها هم ایالت‌های دیگه این کار رو انجام دادن و اونا هم مثل فلوریدا از این کارتا استفاده کردن. تا سال 2009 رسید و حدود 5000 دسته کارت چاپ کردن و توی زندان‌های واشنگتن پخش کردن. این 5000 تا کارت همه شبیه بودن، یعنی یه دسته کارت بود که 5000 تا از روش چاپ کرده بودن. یکی از اون کارت‌ها متعلق به سوزان بود. سوزان بیبی دل بود. مشخصاتش رو نوشته بودن: قتل حل نشده، سوزان شورز 26 ساله، البته اشتباه چاپی داشتن چون سوزان 24 سالش بود. مؤنث، حدودای 4 بعد از ظهر 22 اکتبر 1979. جسدش رو تو بلوک 22800 آلدروود منر پیدا کردن. از خونش سرقت شده. اگه اطلاعاتی دارید با شماره 800 222 تماس بگیرید. شاید خودخواهی باشه، درسته ما اینجاییم تا پرونده سوزان رو حل کنیم، ولی من یه لحظه داشتم به این فکر می‌کردم که خوبی این کارتا این بود که میتونست به جز سوزان پرونده 51 قربانی دیگه رو هم حل بکنه. یه چیزی هولوش 31 سال از قتل سوزان میگذشت. تابستون 2011 رسیده بود. شروود برادر گرگ یه روز داشت توی زندان با یکی از همین کارتا، با یکی از همین دست کارتا داشت بازی میکرد. اون لحظه همچنان از برادرش بابت قولی که بهش داده بود این که از زندان درش میاره و واسش وکیل میگیره و از زندان درش میاره، همچنان از برادرش متنفر بود. تو اوج تنفر داشت ورق بازی میکرد که روی یکی از ورقا عکس و مشخصات سوزان دید. اون لحظه تنفرش به اوج خودش رسید و تصمیم گرفت که بالاخره با پلیسا درباره برادری صحبت کنه. البته شروود خبر نداشت که پلیسا هم خیلی زود قرار بیان سراغش، به خاطر که میخواستن بالاخره درباره اون نامه‌ای که مادرشون برای کرن ایمیل کرده بود صحبت کنن. که جالبه تو سال 2005-2006 بود که اون نامه رو پیدا کردن. بعد الان داشتن میرفتن سراغش. که برای من عجیبه. اگه شما توضیحی دارید که چرا پلیسا 6 سال صبر کردن تا برن سراغ شروود، لطفاً منو هم در جریان بذارید. خلاصه پلیسا قصد داشتن که برن سراغش، ولی گریگ خودش جلوتر رفت و به زندانبان گفتش که من میخوام درباره یه موضوع مهمی صحبت بکنم. بعدم پلیسا اومدن توی زندان و با شروود صحبت کردن. اولا پلیسا منتظر بودن که شروود درباره محتوای نامه واسهشون توضیح بده. دوما منتظر بودن که شروود به قتل سوزان اعتراف کنه، به خاطر اینکه نحوه کشتن سوزان و نحوه کشتن مالی، همون کسی که شروود به قتلش رسونده بود، شباهت‌های خیلی زیادی به هم داشتن. ولی پلیسا داشتن اشتباه میکردن. شروود حرفای دیگه‌ای واسه گفتن داشت. شروود گفت اون روز صبح، همون صبحی که سوزان به قتل رسیده بوده، رفته بوده ماهیگیری، تنها هم رفته بوده. میگه کارمو انجام دادم و بعد میخواستم وسایلمو جمع کنم که از اونجا برم سمت خونه، که یهو دیدم برادرم با ماشینش داره میاد سمتم. موقعی که منو دید گفتش که ببین احتمالاً پلیسا میان سراغت. ازت میخوام یه کار خیلی مهم واسم انجام بدی. اگه اومدن سراغت پرسیدن که برادرت کجا بوده، خودت کجا بودی، بگو که من و تو امروز صبح دوتایی اومده بودین ماهیگیری. برادرش هم قبول میکنه، ولی بهش میگه که چرا؟ چی شده؟ اتفاقی افتاده که گریگ بهش میگه که من سو رو کشتم. که یه چیز جالب بهتون میگم، سوزان بین دوستاش به سو معروف بود. وقتی گریگ به برادرش گفته من سو رو کشتم، این نشون میداد که سو با همه اینا ارتباط نزدیکی داشته. یعنی یکی از آدمای نزدیک زندگیش رو کشته بود. شروود بهش میگه که چجوری کشتیش؟
گرگ میگه یه بالش گذاشتم روی سرش و از بغل گوشش بهش شلیک کردم. 3 بارم بهش شلیک کردم. به شروود گفتن احیانا تو خانم میلمن میشناسی؟ که گفتش که آره، خانم میلمن دوست دختر سابق برادرم گرگه که همون موقعی که سوزان کشته شد باهاش دوست بود. در واقع میلمن، خانم میلمن که میلمن فامیلیشه، اسمش هیچ جا ذکر نشده و ما هم دیگه از اونجا به بعد میلمن صداش میکنیم. همون دختر 17 ساله‌ای بود که اون سال که کرن گرگ رو ول کرده بود و رفته بود مینیسوتا با گرگ دوست شده بود. توی کل این 31 سال پلیسا اصلا نه اسمی از میلمن شنیده بودن و نه حتی سراغش رفته بودن. شروود ادامه داد و گفتش که ببینید، من میدونم مرتکب جرم شدم، ولی جرم من دروغ گفتن به شما بوده. اینکه من الکی واسه برادرم لاپوشونی کردم و گفتم که اون روز با من داشته ماهی میگرفته، ولی قسم میخورم که من هیچ دستی توی پرونده سوزان ندارم. من سوزان رو نکشتم. از شروود درباره میلمن میپرسن. اسم کاملش رو به پلیسا میگه، ولی همونطور که گفتم چون که اون موقع 17 سالش بوده ما اسمش رو نمیدونیم. بعداً درباره زندگی خود میلمن واسه پلیسا کم توضیح میده. قبل از اینکه میلمن با گرگ آشنا بشه 9 ماه قبلش پدرش رو از دست داده بوده. با پدرش ارتباط خیلی خوبی داشته. برای همینم وقتی که با گرگ آشنا میشه اصلا از نظر روحی روانی ثبات نداشته، اصلا حال روحی خوبی نداشته. بعد فکر کنید با آدم شر و درد سرسازی مثل گرگ وارد رابطه بشه. گرگ مرتب تحریکش میکرده که از مادرت جدا شو، از خونه مامانت بیا بیرون، بیا با من زندگی کن. خیلی هم باهاش خوب بوده، بهش رسیدگی میکرده، یه جورایی کم بوده پدرش رو واسش جبران میکرده. در واقع داشته دون میپاشیده. میلمن هم قبول میکنه. انقدر که گرگ نقش واسش بازی میکنه احساس میکنه که جاش پیش گرگ امن‌تر از پیش مادرشه. از خونه میزنه بیرون و میره با گرگ زندگی میکنه. ولی میلمن خبر نداشت که گرگ عاشق چش ابروش نبود. در واقع داشت دنبال یه جانشین، دنبال یه کیسه بوکس واسه همسرش کرن میگشت. چون از لحظه‌ای که میلمن پاشو توی خونه گرگ میذاره، همون بلاهایی که سر کرن می آورد رو سر اون می آورد. تحقیرش میکرد، زیر باد مشت و لگد میگرفتش. تازه یه پله هم جلوتر رفته بود. بعضی وقتا که دوستای گرگ می اومدن اونجا اجازه میداد دوستاش هم این دختر رو کتک بزنن. جایی ذکر نشده که دوستاش آیا از نظر جنسی هم آزاری به میلمن رسوندن یا نه، اما به نظر من رسوندن. مگه میشه آدمای اینجوری هر کاری ازشون برمیاد؟ ولی چی شده بود که این همه میلمن اذیت میشد، این همه کتک میخورد و از نظر من بهش حتی ممکن بوده دست درازی هم میشده، ولی چرا سکوت میکرد؟ چرا جایی نمیرفت؟ به خاطر اینکه گرگ بارها و بارها تهدیدش کرده بود. بهش گفته بود که اگه از پیش من بری، اگه بری پیش پلیس بخوای منو لو بدی، بگی که من با چیکار میکنم و اینا، اگر این کار رو انجام بدی میرم سراغ مادرت و مادرت رو میکشم. پلیس بعد از 31 سال بالاخره رفت سراغ میلمن. میلمن دیگه الان 48 سالش بود. اصلا روحش هم خبر نداشت که واسه چی اومدن سراغش. وقتی که بهش گفتن در رابطه با پرونده سوزان اومدن، خیلی ناراحت شد. گفتش که کل این 31 سال واقعا اذیت شدم. بهش گفتن که ما کار خاصی باهات نداریم. فقط ازت نمونه دی ان ای میخوایم. چون یه سری دی ان ای توی اون خونه پیدا کردیم. میخوایم دی ان ای تو رو مطابقت بدیم تا ببینیم اگر که تو کاری نکردی واقعا. چون همون لحظه که اومدن در خونه‌شو بهش گفتن با در رابطه با چه موضوعی میخوایم با صحبت کنیم، گفتش که آره خبر ندارم ولی من کاری نیستم. گفتن که اگر کاری نکردی دی ان ای تو به ما بده، ما بریم مطابقت بدیم و اگر کاری نکردی دیگه تبرئه بشی و ما دیگه هم سراغت نمیایم. اما میلمن قبول نکرد دی ان ای شو بده. اولش قبول نکرد، گفتش که نه اجازه ندارید، من الان زنگ میزنم به وکیلم. ولی یکم منطقی که باهاش صحبت کردن بهش گفتن که ببین یه رد پا توی اون خونه پیدا شده که سایز رد پا خیلی دقیقه، از طرفی مشخصه که اون کفش تنیس بوده. اگه خودت همکاری کنی خیلی به نفعته. که میلمن میزنه زیر گریه و با پلیسا صحبت میکنه، واسهشون تعریف میکنه که اون روز چه اتفاقی افتاده. اون روز صبح گرگ بهش گفته که پاشو باید با هم دیگه بریم در خونه یه زنه، من از این زنه پول میخوام، جای طلبم، میخوام از خونش دزدی کنم. این اولین باری نبوده که اینا این کارو میکردن. میلمن و گرگ بعضی وقتا با هم دیگه میرفتن دزدی. گرگ یعنی همیشه میلمن رو میبرد و مجبورش میکرده که واسش دزدی کنه. برای همینم میلمن خیلی سوال نمیپرسه. سوار ماشین میشن و با هم دیگه میرن. اولش گرگ تنهایی میره داخل. به میلمن میگه که تو توی ماشین بشین و صداتم در نیاد، من میرم و سریع برمیگردم. گرگ میره داخل، یه چند دقیقه میگذره و برمیگرده. یه ضبط هم گذاشته بوده زیر بغلش، همون ضبطی که بیل گفته بود از خونمون به سرقت رفته. ضبط رو میذاره توی ماشین و به میلمن میگه که بیا بریم داخل.
زن صابخونه توی حمومه، حواسش نیست. من میرم یه جای دیگه رو بگردم، تو هم برو اتاق خوابو بگرد، برو تو اتاق خواب بگرد، هر چیز قیمتی که میتونی بردار. میلمن میره توی اتاق خوابو میگرده، کیف پول سوزان رو برمیداره، یه سری طلا جواهر و البته یه سری ماریجوانا، از همون ماریجوانایی که این دوتا با هم دیگه مصرف میکردن. همشو برنمیداره، یه مقدارشو برمیداره. همون موقع که میلمن داشته توی خونه میچرخیده تا اشیاء قیمتی رو برداره، یهو یه صدایی میشنوه. سرشو برمیگردونه و میبینه که گرگ و سوزان جلوی در همون با هم دیگه درگیر شدن. همونطور که قبلتر بهتون گفتم، گرگ از مو سوزان رو گرفته بوده، کشیده بودتش بیرون. یه چیز خیلی ترسناکی هم که واقعا یعنی مو به تنم سیخ شد وقتی فهمیدم این بود که اون سشواری که بهتون گفتم از سیم خودش سیمو بریده بودن و باش از پشت دستای سوزان و گرگ بسته بود. اون سشواره توی همون بوده. دیدید هموما پرده دارن؟ سوزان پشت پرده بوده، داشته دوش میگرفته. یعنی چقدر ترسناک قاتل، یعنی تو 1 سانتیش بوده. همون موقع که سوزان اون پشت داشته دوش میگرفته، گرگ رفته از توی کشوی روشویی، این روشویی که کشو دارن، در رو باز کرده، سشوار رو برداشته، سیمو بریده، بعد اومده موهای سوزان رو گرفته کشیدتش، بعد دستاشو با سیم بسته و بعدم بالاشو گوشه رو سرشو یه بار شلیک کرده. بعد یهو میبینه که میلمن اونجا وایساده، مثل که فکر میکرده میلمن الان رفته بیرون یا ندیدتش. وقتی میفهمه که الان یه نفر شاهد آدم کشتنش بوده، رو میکنه سمت میلمن و میگه که این سزای کسیه که بخواد با من در بیفته. باز یه تیر دیگه میزنه توی سر سوزان و بهش میگه که اگه بخوای بری منو لو بدی، این بلاییه که سرتون میاد. قبل از این که هم از خونه خارج بشن، یه تیر دیگه میزنه توی سر سوزان. قبل از خارج شدنم گرگ همون حوله‌ای که سوزان قرار بوده بعد اینکه همونش تموم شد باهاش خودشو خوش کنه رو میندازه روی سوزان و بعدم دوتایی از اونجا میرن. میلمن با وجود اینکه تا مغز استخونش ترسیده بود و وحشت کرده بود، ولی درباره یه چیزی که دیده بود با هیچ کس از ترسش صحبت نکرد. تا سال 1985 که گرگ به خاطر سرقت مسلحانه میفته زندان، میلمن یه نفس راحتی میکشه و برمیگرده خونه مادرش. داشته با مادرش زندگی میکرده که 2 سال بعد تلفن خونه مادرش زنگ میخوره. مادرش تلفن رو برمی‌داره و صحبت میکنه و میگه که آره اینجاست، گوشی دستت. گوشی رو میده دست میلمن و میلمن گوشی رو میگیره، میبینه گرگه. گرگ از پشت تلفن بهش میگه که من آزاد شدم. حواست باشه که قبلا چی بهت گفتم. اگه دهنتو باز کنی آدرستو دارم. میام سراغ خودت و خانوادت. گرگ خیلی اون بیرون نمیمونه. باز دوباره سال 2000 هم به خاطر سرقت مسلحانه دستگیر میشه، ولی چند سال بعد از زندان آزاد میشه. موقعی هم که دوباره از زندان آزاد میشه، باز زنگ میزنه و میلمنو تهدیدش میکنه. و خب دوباره باز به خاطر حمل مواد مخدر دستگیر میشه و 6 سال هم میفته زندان. سال 2011 که میلمن داشت این چیزا رو واسه پلیسا تعریف میکرد، گرگ دیگه توی زندان نبود. آزاد بود و میتونستن برن راحت دستگیرش بکنن. گرگ رو توی سیاتل پیداش کردن. اولش همکاری کرد، خیلی مؤدب و محترم داشت صحبت میکرد. گفتش که آره من با زنم مشکل داشتم، اینجور اونجور. موقعی که بهش گفتن که آره ما در رابطه با قتل سوزان شورز اومدیم سراغت، یهو تون صداش عوض میشه و میگه که من دیگه حرفی برای گفتن ندارم و میخوام با وکیلم تماس بگیرم. ولی خب این ادا خیلی فایده ای نداشت. الان شاهد زیاد داشتن، هم شروود بود، هم کرن بود و هم خود میلمن. سال 2012 بالاخره دادگاه گرگ جانسن برگزار میشه و به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم میشه و پرونده سوزان شورز ملکه قلب‌ها بالاخره بعد از 32 سال حل میشه. اونم به دست 2 تا از خانوم هایی که توی تمام این مدت گرگ جانسن آزارشون میداده. بالاخره همونا باعث دستگیریش میشن، کرن و میلمن. نمیدونم حستون نسبت به این پرونده چیه، ولی من خیلی قسمت کارتای بازی رو دوست داشتم. نمیدونم هنوزم از این روش استفاده میکنن. حقیقتا تو پرونده دیگه من اینو ندیدم، ولی از نظر من روش خیلی خوبیه. چون واقعا اون لحظه‌ای که زندانیا با کلی جرم و کلی آدمای عجیب غریب که کنارشون نشسته، یهو روی کارتایی که دارن بازی میکنن عکس و مشخصات قربانی‌ها رو میبینن، قطعاً میتونه یه زنگی، یه هشدار چیزی توی گوششون بزنه، یهو یاد یه چیزی بیفتن. یا مثلا داشتم به این فکر میکردم، مثلا یه نفر که خودش یک شخصی رو کشته، عکس قربانی خودش رو روی کارت ببینه، اون لحظه چه حسی بهش دست میده. از نظر من این ایده خیلی ایده جذابیه. دوست دارم بگردم ببینم بازم از این ایده استفاده شده یا نه. به هر حال مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر و فعلا خداحافظ.